سلام خدمت شما دوستان عزیز. بچه ها اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید کانال ما رو سابسکرایب کنید و بریم سراغ آموزش. بچه ها همینطور که تو تایمنیل ویدیو دیدید، اگه مشکل صدا دارید توی آفتر افکت و صداها براتون پخش نمیشه، این مراحلی که میگم با هم دیگه چک میکنیم و انجامش بدید. ببینید اولین مشکلی که وجود داره که دیگه خیلی ساده است، این تیک آدیو رو از اینجا باید بزنید تا اون صداها رو براتون پخش کنه. و ببینید از منوی کمپوزیشن قسمت پریویو حتما تیک آدیو خورده باشه اینجا. بعد یکی دیگه از کارهایی که باید انجام بدید، برید تو قسمت منوی ویندو، بعد تیک پریویو رو بزنید. ببینید وقتی پریویو رو که میزنید اینجا براتون فعال میشه. خب وقتی فعال شد حتما این تیک صدا اینجا خورده باشه و حالت میوت نباشه، باید حتما فعالش کنید. یکی دیگه از کارهایی که میتونید انجام بدید، برید تو منوی ادیت، گزینه پرفرنسز رو بزنید، بعد گزینه آدیو هاردور رو انتخابش کنید. ببینید دیوایس کلاستون رو MME باشه حتما. بعد دیوایستون هم اگه مثلا دیدید کار نمیکنه عوضش کنید، ببینید روی این حالت درست میشه یا نه. و دیگه اگه درست نشد دیگه احتمالا مشکل از ویندوزه که باید اینجا تایپ کنید ساوند وارد ساوند ستینگ بشید و نگاه کنید که اینجا مثلا صدا کم نباشه یا میوت نباشه مثلا این قسمت. خب اینجا هم دوباره کارت صداتون درست باشه. خب ببینید بچه‌ها یه چیز دیگه هم که میمونه اینه که تو از قسمت پایین راست کلیک کنید تو قسمت صدا، اوپن ولوم میکسر رو انتخابش کنید. ببینید این قسمت نباید مثلا میوت باشه، اگه میوت باشه خب صدا نداره دیگه و حتما این صداشو ببرید آفتر افکت تا آخر تا صدا درست بشه. خب دوستان امیدوارم که از این آموزش هم لذت برده باشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.